روزنامه نیویورک تایمز در چندین گزارش و تفسیر به رویدادهای ایران پرداخته و خلاصه از همه اونها رو در گفتار نیم ساعته روزانش منعکس کرده، به عنوان قیامی به رهبری زنان ایران را تکون میده. نویسنده فیروزه دوما در یک مقاله در نیویورک تایمز با عنوان ایران از بزرگترین دارایی خود زنها غفلت کرده مینویسه این زنان شجاع میخوان حقوقی که حکومت از اونها دریغ کرده باز پس بگیرن. و ستون نویس محافظه کار نیویورک تایمز این مقاله خانم دوما هستش. و ستون نویس محافظه کار نیویورک تایمز برد استیونز در مقاله اعتراض‌های گسترده در روسیه و ایران رو کنار هم گذاشته و از دولت آمریکا میخواد تحریم‌ها علیه حکومت ایران رو که به زنان آزادی نمیده لغو نکنن. میرسیم به روزنامه معتبر دیگه، روزنامه وال استریت جورنال که در این مدت خیلی دنبال اخبار ایران بوده. در گزارش امروز خودش در مورد ایران به برخورد نظام با سلبریتی ها پرداخته و در مقاله‌ای به قلم بنوا فوسون می‌نویسه با گسترش جنبش اعتراضی حکومت جمهوری اسلامی می‌کوشد صدای حامیان جنبشی رو خاموش کنه که تاکنون رهبری نداشته. واشنگتن پست روزنامه پایتخت آمریکا در چندین گزارش و تفسیر به بحران حجاب اجباری پرداخته و نویسنده میریام برگر گزارشی که هر روز آپدیت می‌کنه رو امروز هم آپدیت کرده در مورد تظاهرات علیه گشت ارشاد حکومت جمهوری اسلامی و مقالات متعدد دیگه در واشنگتن پست می‌بینیم، از جمله درخواست از فمینیست‌های غربی که به قیام زنان ایران از قیام زنان ایران حمایت کنند. لس آنجلس تایمز که چندین گزارش تظاهرات ایرانی‌های شهر رو پوشش داده در مقاله از نویسندگان امید خزانی و نبی بولوس اعتراض‌های ایران روی شمشیر دولبه دیجیتال توصیف کرده و تاکید می‌کنه که برای تظاهرکنندگان در خیابان‌های ایران دسترسی به اینترنت حیاتی هست. و گزارش های دیگه ای داریم از فاینانشال تایمز و مجلات خاورمیانه که همه به وقایع داخل ایران و اختلاف هایی که بر سر اون هست پرداختند.